رحمت خدا و رضوان خدا بر شهید برونسی، شهید عبدالحسین برونسی، به تعبیر مقام معظم رهبری بوس عبدالحسین، چون ایشون یک کارگر بنا بود. یک کارگر بنا بود. آدم چهره این بزرگوار رو وقتی میدید اصلا به قیافه شاید فرماندهی نمیخورد، اما فرمانده گردان و بعد فرمانده تیپ شد. یکی از شجاعان جنگ ما. معاونش که سید بزرگواری هست، الان هست، ایشون میگفت تو یکی از عملیات‌ها، ایشون اون موقع فرمانده گردان بود، تو یکی از عملیات‌ها که لو رفته بود، وقتی ما وارد به هر حال اون قسمتی که باید بشیم شدیم، آتیش سنگین دشمن رو ما ریخت. بچه‌ها همه زمینگیر بودن و اصلا می‌خواستن زمین دهن باز بکنه که برن پایین، انقدر آتیش سنگین بود. همینجوری فقط مونده بودن رو زمین. یه مقدار که گذشت حجم آتیش کمتر شد و تقریبا دیگه خیلی دیگه آتیش کم شد. این سید بزرگوار معاون شهید برونسی میگه من بهش گفتم دیدم عبدالحسین رو زمین افتاده، گفتم عبدالحسین، صداش زدم، عبدالحسین اصلا انگار تو دنیا نیست، هر چی صداش بیزنم. یک 2-3 دقیقه گذشت، بعد دیدم صورتشو بلند کرد خیس از اشک. گفت سید 4-5 تا از RPG زناتو ور بیداری، 25 قدم سمت راست برو، نه یک قدم بیشتر نه یک قدم کمتر، 25 قدم. بعد که رسیدی 40 قدم برو جلو، نه یک قدم بیشتر نه یک قدم کمتر. وقتی رسیدی اونجا به این بچه‌هات بگو موشک بزن، بگو RPG بزن. این سید بزرگوار میگه من بهش گفتم عبدالحسین میخوای ما رو به کشتن بدی؟ ما کجا بریم؟ کجا رو داریم میبینی؟ گفت همینی که بهت گفتم، پشت برو. این سید میگه که فهمیدم عبدالحسین عادی نیست. بلند شدم 3-4 تا رو برداشتم، 25 قدم سمت راست، خیلی مواظب بودم که قدم‌ها رو درست به تعداد بردارم. 40 قدم هم رفتم جلو، به این بچه‌های RPG زن گفتم بزنید. گفتم کجا رو بزنیم؟ ما هیچی نمی‌بینیم. گفت شما چیکار دارید؟ بزنید. وقتی زدن یک جهنمی برپا شد و عبدالحسین هم بقیه بچه‌ها رو برداشت که زمینگیر بودن و رفتن جلو. پیروزی خوبی به دست اومد. فردای اون روز این سید میگه، معاون گردان میگه وقتی من منطقه رو دیدم بهتم زد. وقتی منطقه رو دیدم ما درست تو میدون مین بودیم. عبدالحسین جوری هدایت کرد 25 قدم 40 قدم که یک نفر از بچه‌ها رو مین نرفت. و اون موشکایی که خورد یکیش تو سنگر فرماندهیشون بود و بعضی جاهای دیگه ای بود که زده بود، همش موثر. فهمیدم عادی نیست. سمج شدم بهش گفتم عبدالحسین دیشب چیکار کردی؟ و کاری نکردم. گفتم چرا؟ من میدونم این عادی نیستش. چیکار کردی؟ خیلی اصرار کردم تا آخر گفت وقتی ما رو زمین خوابیده بودیم و زمین گیر بودیم، من توسل کردم به حضرت زهرا سلام الله علیها. خب ایشون خیلی نسبت به حضرت زهرا ارادت داشت. گفت توسل کردم به حضرت زهرا. گفتم خانم جان اون کاری که از دست ما برمی اومد کردیم، ما کم نگذاشتیم. این بچه‌ها مسئولیتشون با منه. قسم دادم حضرت زهرا رو. گفتم خانم شما کمک کن، اینجا گره خورده دیگه، اینجا دیگه من نمیتونم کاری بکنم. حضرت زهرا به من فرمود 25 قدم سمت راست، 40 قدم برید جلو و بزنید موشکاتون. حضرت زهرا اینو فرمود.